درود به همه دوستان و همراهان همیشگی کانال یوتیوب آکادمی آرش. من آرش عطار هستم و در ادامه آموزش نرم افزار 3D Max تو این ویدیو قراره که سینک آشپزخونه و همینطور آبجکت های رو به کار خودمون اضافه بکنیم. توی درس‌های قبلی همونطور که دیدید اومدیم و کابینت ها و دیوارها رو ایجاد کردیم. قبل از اینکه دوستان آموزش شروع کنم، اگه تا حالا عضو کانال من نشدید همین الان زیر ویدیو تکنیک سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید تا ویدیوهای آینده منو از دست ندید. خب دوستان، برای اینکه مقدار کارمون خلوت‌تر بشه من این دیوار رو انتخاب میکنم و دیلیت میکنم فعلا، چون بهش نیاز ندارم. میام و اینجا جزیره هم انتخاب میکنم و روی این گزینه کلیک میکنم تا فقط جزیره رو اینجا بتونم ببینم. در نمای تاپ هم قرار میگیرم، F3 رو میزنم و در حالت وای فریم قرار میگیرم. اینجا من سینک رو روشن میکنم تا سینک رو ما بتونیم ببینیم. اگه دقت کنید دوستان، سینک توی این قسمت وجود داره که ما باید بیایم این قسمت رو برش بزنیم و سینک رو خالی بکنیم، یعنی در واقع این قسمت رو باید خالی بکنیم. اما دوستان من این مقدار سینک رو میخوام به سمت راست بکشم تا در واقع این قسمت در تخریب نشه و فقط این قسمت رو میخوام بیام و اصلاح بکنم. چون سینک قرار میگیره، اگر من بخوام نشونتون بدم در حالت دیفالت شیدینگ قرار بگیرم، در رو انتخاب میکنم و درها رو هم از اینجا مخفی میکنم. ما باید بیایم و این قسمت رو در واقع حذف کنیم تا سینک در واقع توی این قسمت قرار بگیره. این دوستان من الان میام و این قسمت رو به حالت استاندارد برمیگردونم و در حالت مودیفای که قبلا با پالیگون این قسمت رو ایجاد کردم میام و حالت پالیگون رو انتخاب میکنم. این پالیگون ها رو انتخاب میکنم، دوباره من این قسمت رو کلیک بکنم انتخاب بکنم، دوباره پالیگون رو انتخاب بکنم، اینجا کلیک میکنم و به این صورت این بخش رو در واقع من انتخاب میکنم. دکمه دیلیت رو میزنم تا برای من حذف بشه. F4 رو میزنم تا ایج ها رو بتونم ببینم. اگه دقت کنید اینجا برای ما برش ایجاد شده که بعد بیایم این قسمت ها رو اصلاح بکنیم. پس من میام و این ایج رو اینجا انتخاب میکنم، در حالت ایج قرار بگیرم، این ایج رو انتخاب میکنم، این ایج هم انتخاب میکنم، این ایج ها هم به همین ترتیب میام و این دوتا ایج هم انتخاب میکنم. در این قسمت این ایج ها هم با دکمه کنترل و کلیک انتخاب میکنم، دوتا ایج هم به همین ترتیب. حالا میام در این حالت دوستان و اسکیل رو انتخاب میکنم، در محور وای اینجا میام و اینو به سمت راست میکشم. به این ترتیب این قسمت ها برای ما بسته میشه. اگه دقت کنید خیلی راحت ما این قسمت رو اصلاح کردیم. توی پروژه های مختلف شما ممکنه به این مشکلات بر بخورید و بعد به این صورت بیاین و یک راهکار براش پیدا کنید و این قسمت ها رو اصلاح بکنید. همچنین دوستان اگر من بیام اینجا و این صفحه رو در واقع مخفی کنم از اینجا، ببینید اینجا یک سینک قرار میگیره که ما باید بیام و این صفحه رو در واقع برش بزنیم. اما من باید بیام و این قسمت هم حذف بکنم تا در واقع نیاز به دوتا برش نداشته باشم. پس من میام اینجا این گزینه کلیک میکنم، سلکت هم انتخاب میکنم، اینجا کلیک میکنم تا برام انتخاب بشه، پالیگون رو انتخاب میکنم، اینجا کلیک میکنم، اینجا هم دوستان به این راحتی کلیک میکنم و بقیه بخش هم دوستان به همین ترتیب انتخاب میکنم و به همین صورت و در این حالت هم دکمه دیلیت رو میزنم تا برای من حذف بشه. خیلی راحت این قسمت اومدن و برای ما برش خوردن. حالا اگه من بیام و صفحه رو روشن بکنم، این صفحه دقیقا میاد و روی کار ما قرار میگیره. به این ترتیب فقط ما نیاز به یک برش داریم. حالا دوستان حرف تی رو میزنم، در حالت وای فریم قرار میگم، F3 رو میزنم تا سینک خودم رو اینجا بتونم ببینم. بلکه دوستان شما این قسمت رو بهتر هم ببینید، من میام و اینجا در حالت شیدینگ قرار میگیرم، اینجا کلیک میکنم، این قسمت رو انتخاب میکنم و این قسمت هم مخفی میکنم تا فقط بتونیم این قسمت بالا رو ببینیم. این قسمت ها رو هم که نیاز ندارم فعلا مخفی میکنم. به این ترتیب حالا میام و حرف تی رو میزنم، F3 رو هم میزنم تا در این حالت وای فریم هست قرار بگیرم. میام و اینجا کلیک میکنم، ابتدا اینو انتخاب میکنم و دوباره ایج ها رو انتخاب میکنم، تمام ایج ها رو اینجا انتخاب میکنم و کانکت میگیرم. خب من نیاز اینجا به 2 تا کانکت دارم به این ترتیب. حالا میام و اینجا اوکی میکنم، ایج ها رو به این صورت میکشم و توی این قسمت قرار میدم. خب من گفتم میخوام این مقدار سینک بیشتر سمت راست قرار بگیره، پس میام حالا اینجا
فقط این دوتا ایج رو انتخاب میکنم و اینو توی این قسمت قرار میدم به همین ترتیب که میبینید. اینجا من این یونیت های پایین رو که روشن کنم میبینید که درها توی این قسمت قرار میگیرن و ما دیگه آسیبی به این قسمت نمیزنه. پس خیلی راحت میام و این ایج هم انتخاب میکنم، کانکت رو هم اینجا میزنم، دوتا کانکت میگیرم ازش، مقدار فاصله هاشون رو بیشتر میکنم و به این ترتیب اینا رو در این قسمت قرار میدم. اینجا تقریبا برای ما مناسب است و اینجا اوکی میکنم. حالا میتونم این دوتا هم انتخاب کنم و اینا رو به سمت پایین هم بکشم. پس دوستان به این سادگی ما تونستیم بیایم و این ایج ها رو ایجاد کنیم. در حالت دیفالت شیدینگ اگه قرار بگیرم میبینید که به این صورت برش ها ایجاد شده. من میام و حالت پالیگون رو انتخاب میکنم، این قسمت رو انتخاب میکنم، قسمت پایینشم با گرفتن دکمه کنترل انتخاب میکنم و در این حالت روی گزینه برش کلیک میکنم. به این سادگی دوستان ما تونستیم بیایم و این قسمت رو خیلی راحت برش بزنیم. تا اینجا دیگه من نیازی به این پلان ندارم و این رو هم خاموش میکنم. دوباره حرف تی رو میزنم، در نمای تاب قرار میگیرم. حالا میام و آبجکت سینک رو وارد میکنم. میام تو اون قسمتی که آبجکت من وجود داره کلیک میکنم و سینک رو به این صورت درگ میکنم و تو این قسمت قرار میدم و روی گزینه مرج فایل کلیک میکنم. به این صورت دوستان میبینید که خیلی راحت من تونستم سینک رو وارد کنم. توی این قسمت قرارش میدم به این ترتیب. حالا در نمای تاب که هستم میام و حالت روتیت رو انتخاب میکنم، این گزینه هم میزنم و 90 درجه اینو میچرخونم و اونو تنظیم میکنم به این ترتیب و اونو مقدار هم بالا میارم. F4 رو میزنم تا ایج ها برای من حذف بشن. این دوستان ما خیلی راحت تونستیم بیایم و سینک رو به این صورت سر جای خودش قرار بدیم. اگر سینک شما کوچکتر یا بزرگتر بود خیلی راحت انتخابش کنید و با استفاده از اسکیل میتونید اینجا بیایم و اونو مقدار کوچکتر و به این صورت بزرگتر بکنید. البته دوستان حتما حواستون باشه ابتدا تمام قسمت ها رو انتخاب بکنید که مربوط به سینک، اونا رو گروپ بکنید، اوکی کنید و بعد اگر نیاز داشتید با اسکیل میتونید سینک رو کوچکتر یا بزرگتر کنید به این ترتیب. الان جاش برای من مناسبه. اگه من این گزینه رو بزنم میبینید که ما سینک رو به این صورت ایجاد کردیم. بقیه قسمت ها رو هم فعال میکنم تا شما بتونید این قسمت رو هم ببینید. کاملا برای ما مناسب است. حالا دوستان خیلی راحت میتونیم آبجکت های دیگه رو هم وارد بکنیم. به عنوان مثال من میام توی این قسمت و یخچال رو به کار خودم اضافه میکنم. ببینید اینجا آبجکتش رو دارم، کلیک میکنم روش درگ میکنم و توی این قسمت کلیک چپ رو رها میکنم، روی گزینه مرج فایل کلیک میکنم. به این صورت برای من وارد میشه. اینجا کلیک میکنم. خب من باید بیام و حدود 90 درجه اونو به این صورت بچرخونم. خب جاش برای من مناسبه. در نمای F قرار میگیرم و اونو به این صورت در اینجا قرار میدم. ببین دوستان من یه مقدار اینو فعلا عقب‌تر هم میبرم. اینجا مناسب است. میبینید که در حالت فرانت میبینید که این یخچال این مقدار بزرگ است. خیلی راحت اسکیل رو انتخاب میکنم از اینجا و در این حالت میام و اینو مقدار کوچیک‌تر میکنم به این ترتیب و دوباره سلکت رو انتخاب میکنم و اینو یه مقدار به این صورت سر جای خودش قرار میدم. در نمای پرسپکتیو قرار میگیرم. میگه که به زیبایی و یخچال اومده و سر جای خودش قرار میگیره. حالا دوستان اگه شما آبجکتی رو وارد کردید و دیدید متریالش وارد نشده خیلی راحت بیاین در قسمت کاستومایز کانفیگر رو اینجا انتخاب کنید. در قسمت اکسترنال فایلز گزینه اد رو انتخاب بکنید. اون جایی که فایل شما قرار داره رو انتخاب کنید. مثلا اینجا یخچال ما هست. میتونید به این صورت به محل در واقع آبجکتتون برید و روی گزینه یوز پس کلیک بکنید تا تمام تکسچرهای موجود رو نرم افزار شناسایی بکنید و روی دکمه اوکی کلیک بکنید. به این صورت تمام متریال های کار شما شناخته میشه. اگر در این حالت من بیام و یک رندری از کار بگیرم خب من هیچ نوری ندارم. ببین دوستان در این حالت اگر من رندر بگیرم رندر من به این صورت کاملا بی نور هست. اما بیایم اینجا در حالت ویری که هستم، اینجا رو بهتون میگم ویری که هستم، میام و حالت GI environment رو انتخاب میکنم. به این صورت مقدارش رو روی عدد 2 فعلا قرار میدم و رندر میکنم تا
نور فضا به این صورت برای من ایجاد بشه. میبینید که متریال های کار برای من به این صورت نمایش داده میشه، کاملا مناسب است. بعدا که بیام دوستان متریال ها رو دقیقاً به کابینت ها، دیوار و زمین بدیم و نور پردازی درستی داشته باشیم، خیلی راحت میتونیم صحنه خیلی جذابی و رندر بگیریم. خب من میام و این قسمت رو فعلا میبندم. خب بقیه قسمت هم دوستان به همین صورت، مثلا من میخوام بیام و هود رو توی این قسمت قرار بدم، میام و دوباره اونجا که فایل های خودم هستن، آبجکت ها، میام و اینجا مثلا هود رو اینجا انتخاب میکنم، اون آبجکت که مربوط به 3D Max هست رو میام و درگ میکنم توی این قسمت، مرج فایل رو میزنم به این ترتیب و اینجا برای من قرار میگیره. میام و اینجا کلیک میکنم. خب در نمای فرانت قرار میگیرم، دوباره روتیت رو انتخاب میکنم، حدود 90 درجه اون رو به این صورت میچرخونم، میام و سر جای خودش قرار میدم که در واقع اینجا باشه به این صورت. خب میام و حالا در نمای لفت هم میتونم بیام و اونو به سمت عقب حرکت بدم. خب میبینید که الان خیلی برای ما بزرگ هست. خیلی راحت اسکیل رو انتخاب میکنم، از اینجا اونو به این صورت کوچکتر میکنم، دوباره در نمای فرانت قرار میگیرم و اونو در واقع تنظیم میکنم به این ترتیب. دوباره انتخابش میکنم و یه مقدار عقب‌تر هم میبرمش. دوستان الان اومدیم و به این صورت هود رو هم سر جای خودش قرار دادیم. خب دوستان اگه من از بغل به کار خودم نگاه کنم، که هود خیلی ضخامتش زیاد است، پس خیلی راحت میام اینجا دوباره اسکیل رو انتخاب میکنم به این صورت و اونو یه مقدار واقع ضخامتش رو کمتر میکنم و سر جای خودش قرار میدم. دوباره باز میتونم بیام و ضخامتش رو یه مقدار کمتر هم بکنم. در این راستا خیلی راحت ضخامتش رو کم میکنم و سر جای خودش قرارش میدم. خب دوستان دوباره من میتونم بیام و فرگاز رو هم اینجا انتخاب کنم. میام از قسمت فایل ایمپورت مرج انتخاب میکنم، میام و اینجا فرگاز رو انتخاب میکنم و روی گزینه اوپن کلیک میکنم به این ترتیب. در این حالت من نیازی به لایت ها و کامرا ندارم، فقط خود فرگاز رو من اینجا انتخاب میکنم و روی گزینه اوکی کلیک میکنم. به این ترتیب این که فرگاز برای من وارد میشه. میام و از اینجا 90 درجه اونو میچرخونم به این ترتیب و اونو سر جای خودش به این ترتیب قرار میدم. این مقدار میام بالا، این مقدار اگر فرگاز بزرگ هست میتونیم کوچکترش بکنم، اما تقریبا برای ما اینجا مناسب هست و من یه مقدار اونو به سمت عقب میبرم. دوباره با اسکیل میتونید اونو بیایم و کوچیک یا بزرگتر هم بکنیم به این ترتیب. بذارید من یک رندر ساده از کار بگیرم دوستان. خب به این ترتیب دوستان دید که ما اومدیم و آبجکت های مختلفی رو وارد کار کردیم. این نورهایی که میبینید دوستان در اینجا الان برای ما وجود دارن، این نورها مربوط به هودمون هستن که میتونیم بیایم اونا رو حذف بکنیم یا شدت نورش رو توی درس آینده تغییر بدیم. و دوستان هر آبجکت دیگه هم که داشته باشید شما میتونید به همین ترتیب وارد کنید. به عنوان مثال دوباره من خیلی سریع یک آبجکت دیگه هم وارد میکنم، مرج فایل رو میزنم و به این ترتیب برای من وارد میشه و اینجا هم این گزینه رو میزنم. خب میبندم، اینجا اومده و برای من وارد شده. همشون رو انتخاب میکنم دوستان، میام و روی گزینه گروپ کلیک میکنم و اوکی میکنم. خب اونا رو به بالا منتقل میکنم و در نمای تاب میام و اونا رو توی این قسمت قرار میدم، حرف پی رو میزنم، در نمای پرسپکتیو قرار میگیرم، اسکیل رو انتخاب میکنم، یه مقدار اندازش رو کوچیک‌تر میکنم و اونا رو میتونم در این قسمت قرار بدم که حالت شیشه‌ای داره و بعدا میام و اینا رو در واقع اصلاح میکنم به این ترتیب. اینجا بعدا که دوستان حالت شیشه در واقع براش ایجاد کردیم، این قسمت ها حالت تزیینی داره و میتونیم ما بیایم و این قسمت ها رو هم تنظیم کنیم و ببینیم. پس دوستان به این صورت ما تونستیم بیام سینک و تمام آبجکت ها رو وارد بکنیم. شما هر آبجکت دیگه که مد نظرتون هست خودتون میتونید بیاین وارد کنید. مثلا یک سری میوه میتونید اینجا قرار بدید و آبجکت های مختلف رو میتونید از سایت های مختلف دانلود بکنید و وارد 3D Max بکنید. توی درس آینده دوستان ما بیشتر به نورپردازی و متریال کابینت ها خواهیم پرداخت و صحنه خیلی جذابی رو سعی میکنیم برای آشپزخونه خودمون
ایجاد بکنیم. پس ساخت آشپزخونه ما ادامه داره و هنوز تموم نشده. خیلی ممنونم که تا آخر این آموزش هم با من همراه بودید. اگه تا حالا عضو کانال من نشدید، همین الان برید زیر ویدیو دکمه مشترک شدن یا سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای آینده منو از دست ندید. تا ویدیوی بعدی فعلا بدرود.